خیلی خوش اومدید دوستان. چند خودتون من امیر هستم. به این ویدیو خیلی خوش اومدید. ما دوباره اومدیم با یه ترک عسل. اومدیم با کامبک ملتفت. به بیشتر از این آره این ترک هم چند روز قبل کنسرت پیشرو پوری تو مسکو اگه اشتباه نکنم ریلیز شد و اینکه بابا بنازم ملتفت مثل همیشه بالاست، قیمت 100 گرمش بالاست. بریم سراغ ویدیو دیگه. بس دیگه پس آقا ترک ملتفت اسمش کمینه. آقا راست قبل که سراغ کار اصلا انتظار نداشتم ناموسن اینکه بخواد ترک بده ملتفت. نه اصلا انتظار نداشتم خب ملتفت ترک بده. آجی خیلی سورپرایز خوبه. اینجوریه ملتفت کلا سورپرایز بکنم. یا سورپرایز مادرفاکر. بریم آقا. قبل که این سراغ ترک چیکار کنن؟ لایک کن، کامنت کن، کامنت بذار، سابسکرایب کن. آره همشون. آفرین. بریم سراغ ترک. آقا بریم سراغ کاور کار سریع. کاور کار لوزیه. چیه؟ لوزیه. یه مربع خود. مربع برای اونوری بچه‌ها لوزی میشه، مربع میشه. باش ببینم یه چیز دارت وسطش انگار دیدین؟ دارت انگار وسطش بعد یک چیز قرمز فرو کنه چیز وسط 100 چنده 10 1. خب میگم دارت دیگه، دارت دی وسطش قرمزه. آره بعد این انگار آرایش نظامی گرفتن نگاه تانک و اینا سربازن دیگه تفنگ پشتشون به چیز اون کسی که افتاده رو زمین وسط یکی افتاده اسم زوم کن. آره راست میگید وسط یکی افتاده همه پشت کردن یعنی آره یادان نگهبانیشو میدن. نمیدونم شاید هم هدف اونه مثلا میدونی؟ نه دارن نگهبانیشون هم مردم کمی نمیدونم. این یه آرایش نظامی. حالا بریم تو کار. این خودش آرایش نظامیه. بعد این ور اونور هم نه اینا هم نگاه کن اینا هم محافظه‌شن هنو. خب حالا میریم توی کار. شاید توی کار بخوام خودشون توضیح بدن دوستان خوب. let's go. بله کن. بریم سراغ کار. برون حمایت رو بکن. دوست دارم. بهت سوس می‌زنم. بریم. برابرین. شاپور فیت فدایی اینا نگفتیم. شاپور و فدایی با مثل همیشه 18 ثانیه مثل همیشه مهدیار. بریم. بچه‌هامون توی کمی زیادن دور همن، پلیسو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن. بچه‌هامون توی کمی زیادن دور همن، پلیسو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن. بیسی داره کاراجی لش اومده شاپور. خیلی فلوبالی داره آجی. چیزه بیتش حالت چیز داره. این بیتا مصری هست دیدی؟ حالا حال هوای مصر رو بهت میده. بعد اینکه انگار کار اعتراضی فکر کنم میگه بچه‌ها توی کمی پلیس چی؟ پلیسو میزنیم زمین کفن. آره میذارم فکر کنم کار اعتراضی باشه آجی. ولی خیلی کار بالیه. خوشم میاد نگاه کن داشت مثلا کار متفاوت دوست دارم. مثلا همش تکراری نمیدن میدونی؟ این که تغییر سبک میده رپر دوست دارم. میدوزیم براشون کفن. بچه‌هامون توی کمی زیادن دور همن، پلیسو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن. ما زیادیم شما کمین، کمک نمیخوایم از کسی. کم مونده که پسی خورش کنیم کلانو برو جیگر دندون مزا کمی دووم بیار همین. رو دوری منگال لوپ شاپور 140 میگازه با یک کوبه رو به جلو پشت سرم پر پوکه کیفم کوک که دشمن گو خورش ملسه انگا خوکه مثل که مغز ندارن تو جمجمه پشت چشا بوکه که رو میذارم رو قلب سر زدم جلوش داره. چه بیتی داره حاجی بنازم. بیت مهدیار خیلی خوبه. چه فلو بابا اصلا شاپور دیسترک نمیده خیلی قلمش قوی تره. آره نه کلا شاپور خیلی بهتر شده. چیزا رو بهتر مینویسه. آره کلا چیزا سیاسی خیلی خوب مینویسه. بابا اصلا نفهمیدم لیریکسا چی همش تو فلو بیت بودم. چه بیت خوبی داشت اون زیر. نگاه کن. ما زیادیم شما کمین، کمک نمیخوایم از کسی.
کمونده که پسی خورش کنیم کلان و برو جیگر دندون مزا کمی دووم بیار همین رو دوری منگال لوپ شاپور میگه کلان نم فلان بیسار میکنیم ولی میگن جیگر بذار آره یکم سب داشته میفهم مثلا منظورش اینه که گر سب کنی زغور حلوا سازی نمیدونم حالا همه چی به موقعش ماردایی دل میگازه با یه کوب رو به جلو پشت سرم پر پوکه کیفم کوب که دشمن گو خورش ملسه انگا خوب که مثل که مغز ندارن تو جمجمه پشت چشا گوخورم چیزه؟ دشمن گوخورش خوب انگا خوکه گوخورم من میگم دشمنم گوخورش خوب آره دیگه خوب دیگه غذاش گوه دیگه بابا چه ایهامی داره آره دیگه داشت همه چی میخوره غذا اصلی نه دیگه غذا اصلی خوب گوه داره آره دیگه انا دیگه نه دیگه غذاش نه کلا تو اون طویله کس همش انا رو زمین دیگه دیدی میگه گوه میگه چیزی واسه خارجی‌ها گوشت خوک میخورن نمیدونم با ما همین مرغ که میخوریم صبح تا شب نگاه میکنیم تو زباله و آشغال هم میخوریم چه فرقی داره ندی با ان که نمیخورم به خدا من مرغ دماجی داشت انشو میخورم جدی میگم با ان مرغ حلاله انگا خوب که مثل که مغز ندارن تو جمجمه پشت چشا بوکه که میگن همه چی داری پس چه مرگته رو رپ حساب میکردیم بود کلامون پس معرکه من بیتامو میکشم چه برسه به شما نوک خودکارو میذارم رو قلب سرد شعر باید بود دو بدخامون بند چه لایی داشت من بیتامو میکشم تو دیگه که چی؟ تو عددی نیست من بیتامو میکشم تو بابا زیادم رفت رو رپ حساب میکردیم بود کلامون پس معرکه من بیتامو میکشم چه برسه به شما بابا بنازم آقا شاپور بابا بنازم من بیتامو میکنم چه برسه به شما یا خدا ببین من عاشق اینجور کوری خوندنم عاشق اینجوری خودشون مثلا طرف بزرگ میکنه اینجوری دوست دارم میدونی مثلا این که دیگه بیا بگی گنگ اصلا چیز دیگه نمیچربه میدونی ولی اینجوری مثلا بیا خودتو بزرگ کنی خیلی قشنگ در میاد ما نوک خودکارو میذارم رو قلب سرد شعر باید بود دو بدخامون بنی جای دستش یه رو نمیفهمن کشتنش یا بیماری رفته دیدی نیستیم فکر کردی همه چی تمومه بشین ملتفت تکمیل همه چی تمومه ببین جنس دارم بیشتره یه ملتفت کنستم نمیشه داشت دیگه باید بگیرم پانچشو ملتفت چیه؟ بابا یادم میره ملتفت تکمیل همه چی تمومه بابا بنازم چه لفظایی داریم به خدا شاپور اگه همینجوری دیس کنه خیلی خوبه داشت همینجوری مثلا چش نمیتونه دیس کنه من نمیدونم شاید مثلا نمیدونم او دیس بک ها شاپور هم قوی بود ولی خب نه ببین میدونی مثلا اونجوری که اینجوری رو بیت نبود میدونی چی میگم کاراش باید بود دو بدخامون بنی جای دستش یه رو نمیفهمن کشتنش یا بیماری رفته دیدی نیستیم فکر کردی همه چی تمومه بشین ملتفت تکمیل همه چی تمومه ببین جنس دارم بیشتره یه پاساژ با سروش هیچ کس نیست بیماری رفته دیدی نیستیم فکر کردی همه چی تمومه بشین دیدی نیستی فکر کردی همه چی تمومه و ملتفت همه چی تمومه آره حاجی با هیچ کسه فکر کنم با هیچ کس باشه پشمام من فکر کردم میگه دیدی نیستیم فکر کردی همه چی تمام میگه دیدی نیستی فکر کردی همه چی تمام با ملتفت همه چی تمومه میگه با تو نبوده تا همه چی اصلا وقتی بودی هم همه چی کامل بود نیستی هم همه چی باز کامله بابا بنازم چه لبسی تیکه به هیچ کس داشت آره فکر کنم با هیچ کس ملتفت تکمیل همه چی تمومه ببین جنس دارم بیشتره یه پاساژ زنگ خورم بیشتره یه آژانس دست تو بندا بهم نگو داداش چاقال خلافکاراش به من میگم بابا بچه هامون بابا چه ترکیه مهدیو رو دیدی اون خنده اون زنه خنده زنه دیدی خنده زن مصری ها هستن فکر کنم یا غیر میدن میرقصن ولی اولین بار تو ملتفت این کارو میشنوی اصلا این کارو نداشتم چه لفظایی داره میاد شما من این ملتفت رو خیلی بیشتر دوست دارم اصلا با این یه مدت کلا ملتفت توجه کنی خیلی جنگی شده میدونی چی بهت میگم دارم بیشتر قبول داری خدا وکیلی وقتی که هیچ کس رفته فدای دستش گرفته ملتفت خیلی ملتفت جنگی شده درسته فدای فکر کنم بیشتر دستش باز مثلا ترکایی که خودش دوست داره رو بره آره خیلی جنگی شده با ملتفت خدا دیس فکای دیگه بیاد اینجا ما حال کنیم
ببین جنس دارم بیشتره یه پاساژ، زنگ خورم بیشتره یه آژانس. دست تو بندا بهم نگو داداش، چاقال خلافکاراش به من میگم بابا. بچه هامون توی کمی زیادن دور همه، پلیس رو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن. بچه هامون توی کمی زیادن دور همه، پلیس رو میزنیم زمین میدوزیم. فدای میخواد درست یه نفس بگیریم ما جی فدای بزنیم اما خیلی شد. وایسا بابا وایسا یه لحظه نفس بکشم. وایسا آقا آماده باشید. آقا فدایی میخواد بیاد توی کاری. یا خدا بزنیم این فلوش چطور فدایی براشون کفن. با نفسم قاطی میشه مه صبح، روشن سیاهی جنگل توی چش گرگ. به نبودنم خوش نکن دل تو، منتظرم تنها باشی تا بگیرم خیر تو. قفله به رو در همه کلبه ها. میدونی منظورش چیه؟ وایسا میدونی منظورش چیه؟ چی نفهمیدم مثلا؟ بذار یادم رفت. نه منظور که میگه به نبودنم خوش نکن دل تو، نمیدونم چی شده بگیرم خیر تو. تنهایی ببینم میگیرم خیر تو. میدونی با کیه؟ با پوریه. با قرآن با پوریه داشت میگه، با یه تیکه به پوریه 100%. میگه چی میگه؟ دیدی مثلا همش پوری میگه بزرگترت کجاست، من کردم تو گونی خودشو زده به کوری. میگه بابا به نبودنم خوش نکن دل تو، موندم یه جایی تنشی بگیرم خیر تو. بابا یا قرآن چه دیسکای پوری بندازه. چرا نندازه؟ طرف ای داره تیکه میندازه، همش تو ترکات داره مرتفع میزنه. میشه مه صبح، روشن سیاهی جنگل توی چش گرگ. به نبودنم خوش نکن دل تو، منتظرم تنها باشی تا بگیرم خیر تو. قفله به رو در همه کلبه ها، دنبالتم مثل رو سنگ محفلمون میشی نقره داغ. آتیشمون روشنه تو دل کو، بیتابمون نازل میشه مثل آیه ها. واسمون راهو وا میکنن قاتلا تا به جنبی دور. ببین بابا داره چیز میکنه به قرآن. پوری بود توی یکی از ترکاش گفت چی؟ تو همین آلبوم جدید که داد توی یکی از ترکاش گفت که نمیدونم خدا رب فارسی فلان بیتا نازل میشه مثل آیه همچین چیزی گفت. الان فدای اینم گفت نگاه کن. آتیشمون روشنه تو دل کو، بیتابمون نازل میشه مثل آیه ها. واسمون راهو وا میکنن قاتلا تا به جنبی دور تو تاریکی میگیره. دونه دونه زیاد بشه سایه ها. اگه خیز بردارم میذاری پا به فرار، پیدات میکنم من تو بری تو قار حرا. بابا به قرآن با پوریه اینا. داداش با کی میتونه باشه دیگه؟ با هیچ کسه؟ نمیدونم شاید باشه. به خدا با پوریه اینا. میگه خیز بردارم میذاری پا به فرار. میگه یعنی من بیان تو دانس بابا پاریا دانزادانت میکنم، تو که عدد نیستی. درسته؟ به خدا واجی داغه بریم سراغش. قاتلا تا به جنبی دور تو تاریکی میگیره. دونه دونه زیاد بشه سایه ها. اگه خیز بردارم میذاری پا به فرار، پیدات میکنم من تو بری تو قار حرا. یادت نره آدم وحشی ترین حیوان جنگل، کاسه سرتونو میکنم جام شراب. گاو درسته میچرخه رو آتیش. راگنار لاسفورو گفته شراب تو سرش. زمان راگنار اینا بود اینجوری. یاد اونا گفتن وایکینگا بود اینجوری میخورن. چه حاجی وای سلده. ولی هست فرقه بودن من دست میده از متفق. خیلی خوبه ترکش جی. ها؟ چی میگی تو؟ میگم فرقه بودن من دست میده از متفق. من خیلی ازش میترسم، نمیدونم چرا. حس ترس داره میدونی. یه مرتفع اصلا همیشه تو ذهن من یه چیز خیلی بزرگ و ترسناکی بوده. ترس به وجودت میآورد. حیوان جنگل کاسه سرتونو میکنم جام شراب. گاو درسته میچرخه رو آتیش. قافیه ها مثل سیخ فولادی. شکارچی ماهر همیشه ساکته. دریا قبیر قبل سونامی. بچه هامون توی کمی. وایسا شنیدی چی گفت؟
دریا قبل سونامی چی؟ میگه دریا قبل طوفانی که میخواد قبل سونامی که میخواد بیاد عقب میره. دیدی خب وقتی سونامی میخواد بیاد دریا عقب میکشه دیگه. بعد من عقب نشینی کردم که اتک بزنم بزنم. آره دیگه میگه بابا مگه میبینی ما ترک نمیدیم مثلا حرفی نمیزنیم چیزی نمیگیم موندیم تا سونامی بیاد همتون رو زیر کنیم فقط شم. منظر یا خدایی ولی چه چیز باحالی. خوب طبیعی زدی داشت. یه بار با دهن بزنه ببینم. چی طبیعی زدم؟ نه این با دهن نبود اینا این که زدم. من با دهن الان بزنم. با دهن نمیشه. تیش قافیه ها مثل سیخ فولادی شکارچی ماهر همیشه ساکته دریا عقب میره قبل سونامی بچه هامون توی کمه زیادن داره همه پلیسا میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن بچه هامون توی کمه زیادن داره همه پلیسا میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن ایوال نازم ترک قوی بود دهنتون رو صرف. خب ببین این شاپور و فدایی بازم چف میشن با هم دیگه خیلی سگ میشن. آره بیا آقا اینم انتقاد بود دیگه میگفتن مثلا اگه سیاسی نخونن چی میخوام بخونن فلان کنن میدونی کسی نمیدونه داش میتونن ببین طرف میتونه بده بابا یه طرف یارو کار خر داره میده بیرون مطمئن باش میتونه کار دیگه هم بده چه فرو خوبی داشت خیلی خوش اومدی. اینم از ترک کمین ملتفت عالی بود واقعا زیبا به دل بود خیلی فکر کنم خودشون آماده اینجوری گفتن یعنی این ترک فکر کنم اینجوری بود که مثلا من خودم آماده کردم دیگه الان مثلا ملتفت دیگه آماده است خایه دارید الان دیسکو هرمه آره دیگه الان فکر کنم ازش دیگه وجود داره دیسکو الان بی وجودا آره آقا خیلی خوش اومدید خیلی چی خیلی خوش اومدین دیگه خیلی خوش مثلا یارو مثلا میخواد بریم یا خیلی خوش اومدید که اومدید دمتون گرم دوستان تا اینجا ویدیو همراه ما بودین. الان ویدیو می‌خوایم چیز TNT و آلبوم TNT هم ضبط بکنیم منتظر باشید تو راه کارهای قوی دوستتون داریم بدرود.